سه‌شنبه 13 آبان 99 دقایقی پیش در من حضور یافت که عقده سلطه‌جویی است. حال نشانه‌هایش هرچه باشند و 3 نمونه از آنها را به بیان یونگ در کتابم سفیر آوردم. دلیلش کمبود نیست. چرا؟ چون به خانم از شهرکا بزرگترین کمک‌هایی که فکر نمی‌کنم کسی در قبال کسی انجام دهد را انجام دادم. همچنین به همدوره‌ای دکترایم آقای الجزایری. چه همکاری در برپا شدن رستورانش و تحت بدترین شرایط که کاملا در تضاد هستند با شخصیت و روحیه خودم. یکی از مشتریهاش به او گفته بود از رفتار و بیان این خانم معلومه یک روشنفکره. جملات روزمره آن محیط از دهانم در آمده بود. پرانتز بسته. همچنین برای ساختن خانه‌اش به پول نقد بیشتری نیاز داشت و از من قرض خواست و قرض را پس داد. چه برای یک ماه اوت نزد آنها بمانم برای لیلیا، دختر بچه آخری که عشقی بود، آن حد مرا با آن نحوه خودش دوست داشت و متقابل شد. چون هزینه مهد کودک نداشتم بپردازم. همدوره‌ای الجزایری و زنش. و طی مدت دوستی این همدوره‌ای که یاری کرده بود مرا در محیط دانشگاه و در بیرون از آن برای کاریابی خشونتبارترین جملات را به من پراند و باز هم حد منفی افزایش یافت، حتی در شب آخری که در روی خاک فرانسه بودم. درست نظیر جملات زننده‌ای که از دهان خانم فئودال درآمد. خانم شهرکا. که 30,000 فرانک که مرا بالا کشید. به سفیر گوش کنید. هنگامی که کتابخانه کوچکم را تخلیه می‌کردم از آن خانه برای خانه دولتی که دولت به من عرض 15 روز داده بود. عرض 15 روز حال آنکه کسانی هستند که 13 سال در نوبت می‌مانند برای داشتن یک واحد خانه دولتی. چون گواهی پزشک عمومیم را به مسئول تشکیل پرونده برای درخواست خانه دولتی داده بودم. خانم فئودال کلمات زننده میگفت با ضرب گرفتن روی در اتاقم و من در دوره دکترا بودم و مطالعه می‌کردم. سپس در اتاق مرا باز می‌کرد که قفل برای کلید نداشت و هجوم می‌آورد به من. یکی از این بارها در کشمکش در که در را ببندم مچ دست من مجروح شد و بعد نگاه کردم و دیدم مجروح شدم. انی سخوتی مادر پسر بچه 6 ساله که در 22 سالگی هم از مدرسه به خانه می آوردمش و مردی 2 متری شده بود. حالا به من گفت این چه وضعیه شهره؟ یه قفل به در اتاقت بزن، یه گواهی از پزشک بگیر. وقتی از پزشک عمومی هم گواهی خواستم و پزشک معالج مشترک من و آن خانم ایرانی بود، آن پزشک با غمگینی سوال کرد در محیط کار این کار را کردن. یادم می‌آید سرم را پایین گرفته بودم و به دلیل غرور و غاری که برای ایران در من وجود داشت نمی‌توانستم بگویم آن خانم این کار را کرده است و خود آن پزشک سوال کرد درست یادم باشه آیا آن خانم این کار را کرده است. به دلیل عقده معادل سلطه بودن که فروید سورموآ را آفرید، یک من برتر که نهاد است. خط اول این گذر و این خط آخر نکته‌ای بودند که در من حضور یافتند و بس داده شد برای فهم شنونده این کتابم. همدوره‌ای الجزایری من مهندس کامپیوتر بود در کشور خودش و از نظر مالی وضعش خوب بوده در کشورش و از نظر فیزیکی هم مردی بود که ظاهر بدشکلی نداشت. آن خانم فئودال یکی از بارهایی که به من هجوم آورد در اتاقم و یقه مرا گرفت به من گفت چرا هرچی بهت میگم هیچی بهت نمیشه. سالیان سال پیش از من سوال کرده بود چه چیزی موجب این نیروی تو و برنادت است. برنادت خواهر خانم فرانسوی که از بچه‌های برنادت بعض از بچه‌های آن خواهر دیگر نگهداری کرده بودم و این شغلم را دادم به این خانم فئودال، ناتوان در پیدا کردن کار. و 2 جمله دیگر از همین نوع بهت برای نیرو شعف من در زندگی به من گفته بود آن خانم. محافظت کردن از خود اساس زندگی است و خوبی کردن به دیگری مختصر بایستی باشد اگر مستقیم از شخص به شخص است. در صورتی که نهادی واسطه کمک به دیگری باشد حفاظت از خود است این وساطت. ددمنشی در نهاد انسان است. در قرآن آمده است انسان ناسپاس است، انسان بخیل است.
ددمنشی بایستی اضافه شود به این صفات، علل خصوص ایرانی در قبال ایرانی. این روزها و با تجربه زندگیم در این مجتمع از سال 96 و در رابطه با اقوام و محیط زندگی روزمره، دقیقاً معنای این اصطلاح در مورد مردم ایران است نسبت به یکدیگر، چون فقط خرابکاری، نابود کردن لذت بخش است برایشان. هر آنچه دیگری می‌سازند را خراب کنند. اصطلاح این است: یه روز یه ایرانی میره پیش خدا و بهش میگه همسایه من یه بزی داره که آنقدر شیر میده و خدا بهش میگه میخوای من یه بز بهت بدم؟ ایرانی میگه نه، بز همسایه رو بکش. استاد بزرگ نقاشی در فرانسه، یک ایرانی، آن را پاسخ داد به سوالم. گفتم استاد، ایرانی ها حسود هستند و گفت آن پاسخ را داد. از 2004 به بعد بود این پرسش پاسخ. دقایقی بعد است و بایستی بنویسم سلطه معادل شهوت معنایی است و اساس معنای عقده است که در بالا به بیان آوردم. آمدم این خط را بنویسم و با خودم گفتم شهوت یکی از سه همراه شوم است. ابن سینا و تمثیل عرفانی. شهوت، خشم، توهم. و شهوت معادل شقاوت، درست به معنایی که ژیردلوز بیان می کند از آنچه روسلینی فیلمساز بیان می کند در مورد شقاوت. در سفیر نوشتم ترجمه سخن دلوز را، فیلسوف فرانسوی. 2 نقطه. فردی که به شخصیت فردی دیگر تجاوز می کند، آن هم رایگان بی دلیل، یک تماشاگر شهوتی محض، یک فاسد است. همین روز و شاید نیم ساعتی بعد است. زمزمه درونیم با زمزمه که آن نوع افراد هستند، شهوتی محض، و در کوبیده شدن در پایینی واحد خانم هیستریک که از این نوع است و برایش اصلا مهم نیست همسایه مجاور بچه کوچکی دارد. شوهر خانم هیستریک همدست مانند مردان هم نوعش که در نقش همسر همدست هستند در پلیدی و پستی زن خودشان، آن آقا به حد یک شهوتی محض است. چرا؟ چون به گفته زنش آن آقا بیماری قلبی دارد و همین آقا نفی کرد کوبیدن در واحدشان را. همان شب چند بار اتفاق افتاد و رفتم در واحدشان را زدم اواخر مرداد امسال 99 و آن آقا گفت در کوبیده نشد و زنش مانند یک نوجوان 15 ساله محو صورت شوهرش شد و با تبسمی لبریز از خودارضایی زوجی با او نگاه کرد وقتی شوهرش در کوبیدن رو نفی کرد. این زمینه برایم این جمله را آورد تا بنویسمش: من میروم، شما بمانید. ماندن، خصوصیت ایرانی. رفتن را اصلا دوست ندارند. من همیشه رفتم، رها. موسیقی فیلم از موبایلم پخش می شود. زمینه در زمینه در زمینه. 3 نقطه که زمینه نوشتن من است. Summer in February. نام قطعه موسیقی. فاینال کیس. همین روز و ساعت 18:17. طرح خدا برای من، برای شنونده خواننده کتابم می نویسمش. با خودم گفته بودمش اخیراً به صورت دعا برای سپاسگزاری از خداوند برای تبعید من به فرانسه، اینکه مرا فرستاد به سرچشمه‌ای از سرچشمه‌های آفرینش علوم انسانی، خاک فرانسه، که و با زبان خاک آنها علوم انسانی و بزرگان علمی آنها را زندگی کنم. زبان آن خاک را در روی آن خاک فرا بگیرم و منتهی شدن جستجوی حقیقت زندگی توسط مرا که به دروغ که نهاد علمی تحقیقی است در هر خاکی را باز کند. در بازگشتم باز خط تیره گشتم به خاک ایران با وقوع تجربه نفسانیم برای ارتقا دادن زبان علوم انسانی که زبان من نبود به زبان من که زبان نفس من است و این زبان را آنها استادهای برجسته پنهان ساختند، به تمسخرش گرفتند، آن را مسدود نمودند. در بیانم خطاب به آنها، تربیت دادن من توسط فرشته‌ام به برهان یقینی، عقل مستفاد. با یقین می‌دانم آنچه را که می‌دانم در مورد وجود، خط تیره حضور نفسم که وقوع تجربه نفسانیم توسط صحنه و سپس دیدن داخل بدنم در حالی که سر نداشتم است. با خواندن حکمت خسروانی به نوشته هاشم رضی دانستم یقین من و اینکه دیگر تمایل به خواندن متن‌های علمی ندارم
بلکه یک کلمه، یک خط، یک پاراگراف مرا کافی است بیان از عقل مستفاد دارم. در متنی به فارسی و فکر کنم در مورد کیمیاگری که در گوگل یافته بودم، ایام نوشته شدن صفیر هم نوشته شده است. 2 فرا رفتن از حد متوسط. چند نقطه از حد استدلالی. پروردگار را سپاسگزارم برای طرحش برای من، طرح خدا. طرح خدا واژه‌ای است به بیان فرانسه و نمی‌دانم در کدام متن و از زبان چه کسی بیان شده است و مربوط است به پریود 2020 تا ایام اخیر. دور تأمل، دور هرمنوتیک را خداوند برای من طراحی کرده بود. دور که به کشف عالم مثال، عالم خیال، بدن وجدانی، بدن مثالی به واسطه تجربه نفسانیم یکی از دورهایش است. یکی از دورهایش چون نمی‌دانم نوشته شدن کتاب‌هایم غایتش چیست. به کنار از نوشته شدن کتاب اولم صفیر و به کنار از اینکه طی نوشته شدنشان کشف می‌کنم ترجمه می‌شود وقایع زندگی روزمره‌ام در ایران که سنگین هستند به لطافت و رهایی جاری شدن در یک بیکران. این بیکران شاید بیکران زمان ازلی باشد، خدا زروان، که دانسته بودم به صورت وجودی که زمان زندگی من شده است پس از وقوع تجربه نفسانیم. به حد نوشته شدن تمامی کتاب‌های من ادامه راه گوستاو یونگ است. از این بابت خوشحالم و به حد نوشته شدن کتاب‌هایم که سرچشمه خط تیره نیرویی که آنها را پدید می‌آورد به واسطه تجربه نفسانیم مرا به عالمی برتر ارتقا داده است. ادامه‌ای برای دستاوردهای شناخت از عالم مثال و بدن مثالی، بدن وجدانی است. برای شنونده خواننده این کتابم بی‌نظیر بودن این تطابق را بنویسم. 2 اینکه هانری کورون نوشته باشد بدون وجدان خیالی وجود به عالم مثال غیر ممکن است و هاشم رضی در حکمت خسروانی از بدن وجدانی در مورد همین عالم بنویسد. کتاب‌های هانری کورون را به فارسی می‌خوانم و اکثراً تحقیق و ترجمه شده توسط دکتر انشاءالله رحمتی هستند و یک مترجم دیگر که شاید و فکر می‌کنم نامشان آقای طباطبایی باشد. چهارشنبه 14 آبان 99. بغض‌زده هستم. علامت تعجب. مهر پروردگار غیرمنتظره حضور یافته و خود را نمایان می‌کند. دیشب پدر معنوی ایلما جمله ناب در مورد حقیقت گفت و درست حقیقت همین ویژگی‌ها را دارد که وقوع تجربه نفسانی من در نوامبر 2018 ساعت 7 امشب آن گذر را می‌خواهم در بازپخش اپیزود گوش کرده و در این متن بیاورمش. دقایق پیش خواندن اوستا، پژوهش و ترجمه توسط هاشم رضی را ادامه می‌دادم و صفحه 41 را شروع به خواندن می‌کردم. دیشب 2 صفحه یا بیشتر را خواندم و خطی از آن را یادداشت کردم تا با خودم تکرار کنم، همچنین بعد از نماز. آن جمله را با خود تکرار کردم: امروز در طول مسیرم پیاده مانند همیشه، و ترکیب جمله را خودم ساختم چون حفظ نشده بود به طور کامل. در بازگشت به خانه نوت را خواندم و این از ترکیب آن: 2 ای راستی سوی من آی و پناه استوار من باش. مبهوتم از خوانش صفحه 41 اوستا. پرنده آبی در خواب من بود، خوابی که نوشته ای از جبران خلیل جبران آن را تفسیر می کند برای بخشی که بدن آن خواب بود برای من و در صفیر نوشته شدند. خواب من و نوشته جبران خلیل جبران. بعد از اتمام صحنه تصاویر بدن آن خواب یک پرنده فیروزه‌ای نمایان شد و سپس یک برگ فیروزه‌ای، و در خواب از شعف با دیدن هر یک گفته بودم: وای خدای من چقدر زیبا. حال در صفحه 41 اوستا می‌خوانم که پرنده آبی نماد و نشان سعادت و خوشبختی است. حتی در صفحه بعدی، صفحه 42، داستان آن کتاب که نامش پرنده آبی است مضمون جستجوی خوشبختی و حقیقت را دارد.